بچه‌مون توی پارک، مهمونی، مهد کودک و مدرسه از خودش دفاع نمیکنه و ما خیلی نگرانیم. نکنه در آینده مورد زورگویی، تعرض یا بولی کردن قرار بگیره. وقتی اسباب بازیشو ازش میگیرن همینجور وای میسه و نگاه میکنه. اگه هلش بدن بغض میکنه و عقب نشینی میکنه. من میخوام توی این ویدیو بگم به چه علتهایی بچه‌ها از خودشون دفاع نمیکنن و چه مهارت‌هایی رو باید بهشون یاد بدیم تا بتونن از خودشون دفاع کنن. ویدیو رو با من همراه باشید. سلام، من نایده حاج مقصودی هستم و اینجا همراز روانشناسی. امروز میخوایم با هم ببینیم که چرا کودکانمون از خودشون دفاع نمیکنن. اول بریم ببینیم علتهای احتمالی چی هست و بعد خیلی سریع میریم سراغ راهکارها، اینکه چه کارهایی رو باید به اونها، چه مهارت‌هایی آموزش بدیم تا اینکه بتونن از خودشون دفاع کنن. اولین و مهمترین علت اینه که بچه‌ها ارتباط رو خیلی بلد نیستن، یعنی مهارت‌های ارتباطی رو هنوز یاد نگرفتن. دوستیابی رو بلد نیستن، نگفتن رو بلد نیستن و مهارت‌های این چنین. علت دوم که از خودشون دفاع نمی‌کنن، احتمالاً میترسن، نگرانن که نکنه اگه از خودشون دفاع بکنن اون بچه مقابلشون پرخاشگری بکنه یا عصبانیت بیشتری داشته باشه. یا یه نگرانی بچه‌ها اینه که نکنه پدر مادر اون بچه یا معلم توی مهد کودک یا پدر مادر خودش تنبیهش بکنن، سرزنشش بکنن برای اینکه از خودش دفاع کرد. علت بعدی اینه که تجربه های قبلیشون منفی بوده، یعنی دفعه اولی که اومدن از خودشون دفاع بکنن شاید توسط ما یا توسط والدین اون بچه مورد سرزنش قرار گرفتن یا احیانا تنبیه شد. مورد بعدی اینه که شخصیت مطیع و صلح طلبی دارن. یعنی بعضی بچه‌ها اصلا اذیت نیستن از این که بخوان از خودشون دفاع نکنن، یعنی اون آرامشه رو به این که برن از حق خودشون دفاع بکنن و تنشی درست بکنن، وارد یه دعوا و درگیری بشن، ترجیح میدن. پس این مدل اون بچه‌ها هست. و علت بعدی هم عزت نفس پایین هستش، یعنی احساس ارزشمندی نداره، اینکه من برای خودم یه حریم و مرزی قائل باشم و چون برای خودم ارزش قائلم برم از خودم دفاع بکنم. فقط خواهشاً داخل پرانتز بگم تعداد خیلی کمی از بچه‌ها به این علت از خودشون دفاع نمی‌کنن. تقریبا میتونم بگم شاید یه چیز بوده 80-90% بچه‌ها همون علت اوله، یعنی مهارت ارتباط برقرار کردن رو ندارن. پس لطفاً ذهنتون رو موضوع عزت نفس نذارید، نگران نشید. البته در ادامه قراره که برای هر کدوم از اینها بریم سراغ راهکارها و اما ببینیم که چطوری میتونیم به بچه‌ها آموزش بدیم که از خودشون دفاع بکنن. اولین و مهمترین موضوع همون مهارت‌های ارتباطی یا مهارت‌های زندگی هستش. اتفاقاً ویدیوی قبلی من دقیقاً در مورد آموزش مهارت‌های کاربردی و کلیدی به کودکان بود، بچه‌های رده سنی 3-4 ساله تا 10-11 ساله. من پیشنهاد میکنم که لینکی که انتهای ویدیو میذاریم رو حتما ببینید، اونجا خب کامل و مفصل توضیح دادم. اینجا بخوام مختصر و مفید بگم، ما به بچه‌هایی که مهارت دفاع کردن از خودشون ندارن 1-2 تا مهارت ارتباطی رو باید یاد بدیم. مثلا دوستیابی رو، بچه‌هایی که 2 تا 3 تا دوست صمیمی پیدا میکنن و مهارت ارتباطیشون ارتقا پیدا کرده، توی گروه بودن خودش یه علتی میشه برای اینکه کسی نخواد بهشون زور بگه یا نخوان مورد تعرض قرار بگیرن. حالا علتاش هم این هست، یکی اینکه بچه‌ها از هم حمایت میکنن، تو گروه احساس بهتری دارن و اینکه از همدیگه توی گروه دارن یاد میگیرن. یه مهارت دیگه‌ای که نیاز بهشون یاد بدیم مهارت نگفتنه. باید بچه‌ها مهارت نگفتن جرأتمندانه رو یاد بگیرن. قرار نیست خیلی سریع و اون چیزی که ما می‌خوایم ایدئال رو یاد بگیرن، آروم آروم شروع کنیم بهشون آموزش بدیم و اونها هم حتما به مرور زمان یاد میگیرن. و یا مهارت کلیدی دیگه ای که اینجا به دردشون میخوره مهارت حل مسئله هستش. یعنی بهش بگیم یه مشکلی پیش اومده، مثلا یه بچه هر روز توی مهد کودک وسیله تو رو برمی‌داره، خب چی کار باید بکنی؟ میتونی بری گفتگو بکنی، میتونی بری باهاش حرف بزنی یا به معلمت بگی. بعد این راهکارها رو با بچه‌ها کار بکنیم و بهشون آموزش بدیم. مورد بعدی آموزش دفاع از خودشون هست. خیلی مهمه که به این بچه‌ها یاد بدیم، چون واقعا همونطور که ابتدای ویدیو گفتم خیلی وقتا اونا فکر میکنن وقتی از خودشون دفاع بکنن شاید ما اونها رو تنبیه بکنیم یا محیط، معلم یا پدر مادر اون بچه شاید چیزی بهش بگن، سرزنشش بکنن. پس باید یاد بگیره که یک رفتار جرأتمند داشته باشه و ما بهش این رو باید آموزش بدیم. بهش بگیم که مدل ایستادن تو، مدل
اینکه سرت بالا باشه، با صدای بلند صحبت بکنی، یا اگه بچه اومد و داره مثلا به حق تعرض میکنه میتونی مثلا دستتو بیاری جلو و بگی تو اجازه نداری این کارو بکنی. یه جمله‌های کلیدی بهش یاد بدی، مثلا مثل اینکه تو اجازه نداری، حق نداری منو هول بدی، این وسیله مال منه، با یه صدای بلند صحبت کردن. یا اینکه بهشون یاد بدیم که از بچه‌هایی که پرخاشگری میکنن و یه ذره تنش دارن فاصله بگیر، یا حتما بهشون آموزش بدیم که یکی از راه‌های دفاع از خودت این هست که بعضی مواقع به معلمت بگی، به مسئول اون قسمت، به پدر مادر اون بچه، یا به ما بگی و اگه مورد زورگویی قرار گرفتی حتما بگو و ما کمکت میکنیم. اینا مهارت‌هایی هستش که وقتی ما به بچه یاد بدیم یه رفتار جرأتمند خواهد داشت. یعنی یاد میگیره که حتی زبان بدنش، مدل ایستادنش داره به طرف مقابل یه پیامی رو میده. پس شونه‌هاش رول به عقب باشه، سرش صاف باشه، لحن صداش، نگاه چشمی داشته باشه، نگاهش رو از اون شخص ور نداره. اینا رو وقتی به بچه‌ها یاد بدیم کم کم یاد میگیرن که از خودشون دفاع بکنن. البته عرض کردم حواسمون به اون گروه از بچه‌هایی که مدلشون بچه‌های سازگاری هم و خیلی هم اذیت نمیشن، خیلی راحت از کنار این اذیت‌ها میگذرن باشه. یعنی نگاه بکنیم ببینیم بچه ما از این رفتار ناراحته یا مشکلی با این رفتار نداره. شاید تیپ شخصیتی بچه‌مون هست. به اصطلاح به این بچه‌ها میگیم صلح طلبن. این رو هم داخل پرانتز توی ذهنمون داشته باشیم. مورد بعدی هم افزایش عزت نفسه. عرض کردم یه تعداد کمی از بچه‌ها به این علت مورد زورگویی قرار میگیرن و نمیتونن از خودشون دفاع بکنن، چون حقی رو برای خودشون قائل نیستن، ارزش خاصی رو برای خودشون قائل نیستن. ما چیکار باید بکنیم؟ و این از خونه من و شما شروع میشه. ما باید بهشون احساس ارزشمندی بدیم. یعنی اینکه بهش این پیام رو پشت رفتارهامون داده باشیم که حتی زمانی که اشتباه میکنی، حتی وقتی که اونجوری که من دوست ندارم رفتار میکنی، باز هم ارزشمندی، یک انسان ارزشمند هستی. و اما ببینیم این مواردی که عرض کردم خدمتتون رو چجوری باید به بچه‌ها آموزش بدیم. آیا بشینیم روی صندلی لکچر بدیم و سخنرانی بکنیم؟ نه، مدل آموزش دادن به بچه‌ها شما میدونید خیلی بهتر از من که بازی هستش، کتاب خوندن، قصه گفتن و بازی. باید باشون رول پلی داشته باشیم، نقش ها رو بازی بکنیم. مثلا بهش میگیم که بیا اون اتفاقی که توی پارک افتاد رو با همینجا تکرار بکنیم. حالا چطوری میخوای از خودت دفاع بکنی؟ یا ما بهش یاد بدیم که مثلا اگه دوستت توی مدرسه داره این کار رو تکرار میکنه، تو میتونی این کارا رو انجام بدی. گاهی وقتا من به مراجعینم میگم گاهی وقتا یه هول کوچولو بدیمش، یا دفترش رو بگیریم پرت بکنیم، بگیم حس خوبی داره، بعد بهش بگیم ببین ما نمیخوایم تو هم مثل اون پرخاشگری بکنی، این حس خوبی نیست. چون من و شما خوب میدونیم که قرار نیست بهشون آموزش پرخاشگری بدیم یا مقابله به مثل رو بهشون بخوایم یاد بدیم. فقط قراره بهشون بگیم که یک رفتار جرأتمند رو آروم آروم یاد بگیرن تا بتونن از خودشون دفاع بکنن و متوجه بشن که هم کلام و گفتارشون، هم رفتار و بادی لنگویجشون داره به طرف مقابل این پیام رو میده که تو میتونی بیای اسباب بازی از من بگیری، دفترمو بگیری پرت بکنی، یا هر رفتار دیگه، یا نمیتونی، من یه مرزهایی دارم و نمیتونی. دو تا ویدیو داره بهتون پیشنهاد میشه، همونایی هست که اواسط ویدیو و اوایل ویدیو عرض کردم خدمتتون. یکیش آموزش مهارت‌های ارتباطی و اجتماعی به بچه‌های 4-5 سال تا بچه‌های 10-11 سال هست و یکیش در مورد عزت نفس و اعتماد به نفس صحبت کردم. هر دو ویدیو نکات بسیار کلیدی و کاربردی توی فرزندپروری هستن. حتما مشاهده کنید. متشکرم که همراه من بودین. خدا نگهدار.